از خلقت اولین جن و نبرد فرشتگان با جنیان در روی زمین تا عزازیل شدن شیطان در آسمان، ماجرای حضور عزرائیل و شیطان در زمین چیست؟ چرا خداوند شیطان را برای هدایت جنها فرستاد؟ در میان خلقت جان پدر جنیان و حضرت آدم پدر آدمیان 60,000 سال فاصله بوده است. طبق روایتی 7,000 سال قبل از خلقت آدم بر روی زمین دو طایفه زندگی می کردند، طایفه جن و طایفه نسناس. نسناس طایفه‌ای بودند که قدری به انسان شباهت داشتند و دارای یک دست و یک پا بوده و به جای دهان منقار داشتند و مانند چهار پایان می‌چریدند. اغلب این دو طایفه در جنگ و نزاع در بین خود بودند، اما فساد و سرکشی جنیان بیشتر از نسناس بود و خداوند اراده کرد گروهی از فرشتگان را به جنگ آنان بفرستد. در این جنگ جمع کثیری از جنیان کشته شدند و تعداد دیگر جنیان به جنگل‌ها و صحراها گریختند. به اذن خداوند کودکان و زنان و مؤمنین جنیان امان داده شدند. یکی از این جنیان شیطان بود که خداوند دو فرشته را مأمور نگهداری و تربیت شیطان نمود. فرشتگان ابلیس را به آسمان بردند. او به واسطه آموزش و کثرت عبادت و بندگی خدا به درجه و مقامی رسید، همچون فرشتگان مقرب درگاه الهی و عزازیل نام گرفت. ولی پس از 7,000 سال عبادت، هنگامی که خداوند حضرت آدم را خلق کرد، تمام فرشتگان بر آدم سجده نمودند، ولی شیطان به خاطر خباثت و شرارت نهفته در ذاتش از امر خداوند سرپیچی کرد. جنیان مانند فرشتگان معصوم نیستند، بلکه دچار خطا و لغزش میشوند. به خاطر همین ابلیس مغرور به جنس خود که از آتش خلق شده به درگاه الهی عرض کرد: چگونه من که از جنس آتش و برترم بر آدم که از جنس خاک است سجده کنم؟ از امام صادق علیه السلام روایت است که فرمودند پس از اینکه ابلیس از بارگاه الهی رانده شد، قادر بود تا 7 آسمان بالا رود و به سخنان فرشتگان پنهانی گوش دهد و خبرهای آسمانی را بدزدد. اما با تولد حضرت عیسی از بالا رفتن به 3 آسمان منع شد و وقتی که حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم به دنیا آمد، ابلیس از صعود به تمام طبقات آسمان ها منع شد و از آن پس فرشتگان شیاطین جن را با تیرهای شهاب از درهای آسمان راندند و برای همیشه از صعود به آسمان ها محروم شدند. طبق اسفار حضرت آدم اسم پدر جنیان تارنوش بوده و لقب او جان می باشد. وقتی که فرزندان و نسل تارنوش در زمین رو به زیاد شدن رفت، خداوند دینی برای جنها برگزید و ابوالجان و فرزندانش احکام شریعت را قبول کرده و مدتی بدین منوال زندگی می کردند تا اینکه بنای عصیان و نافرمانی گذاشتند و خداوند پس از آن که حجتش را بر آنان تمام کرد، به عذاب دردناکی دچار شدند و تمام آنان را به غیر از مؤمنان هلاک گردانید. پس از آن خداوند جن دیگری را شریعت جدید عطا نمود، اما چون اساس فکر جنیان بر شر بود، دوباره راه نافرمانی در پیش گرفتند و مجددا خداوند بر آنان عذاب نازل نمود. پس از آن عذاب جن دیگری به نام هاموس که به زیور فضل و دانش آراسته بود حاکم جنیان گردید. اما بعد از فوت هاموس، اشرار بنی جان کفران نمودند و خداوند بر آنان رسولانی از جن فرستاد، اما جنیان هدایت پذیر نبودند و حکمت الهی مقدر گردید که بار دیگر آنان را عذاب نماید. به فرمان خداوند لشکری از فرشتگان به جنگ جنیان رفتند و همه را به غیر از مؤمنین و کودکان به هلاکت رساندند. شیطان نیز کودک بازمانده از آن عذاب بود که در اول ویدیو توضیح دادم چطور با فرشتگان همنشین و مقرب درگاه الهی شد. از سوی دیگر جمعیت جنیان پس از گذشت مدت‌ها افزوده شد و به تدریج از جزایر و مکان‌های غیر مسکونی بیرون آمده و در سرزمین‌های آباد سکنا گزیدند. با زیاد شدن جمعیت جنها بر تعداد کافران جن افزوده شد تا شیطان که از مقربین بارگاه الهی بود از خداوند اجازه خواست برای هدایت جنیان بر زمین فرود آید و خداوند نیز او را با جمعی از فرشتگان به زمین فرستاد.
و گروه اندکی نیز به اطاعت آنان درآمدند. از جانب شیطان جنی مأموریت یافت تا به نزد بزرگان جنیان رفته و به هدایت و ارشاد آنان مشغول گردد، ولی جنهای یاغی او را که از مؤمنین جنیان بود کشتند. پس از اینکه غیبت آن جن طولانی شد، شیطان یکی دیگر از جنیان را مأمور ارشاد کرد که او را نیز کشتند و همینطور رسولان متعدد از جانب شیطان فرستاده شد که همگی به دست آن ناپاکان کشته شدند. در نهایت شیطان بنابر حکم الهی جنی به نام یوسف را مسئول هدایت جنیان یاغی نمود. جنها قصد جان یوسف را نموده بودند که جن مؤمن به لطف خداوند از چنگ آنان گریخت و تمام واقعه را برای شیطان گزارش کرد. خداوند به اسرائیل دستور داد با جمع دیگر از فرشتگان به جنگ جنیان برود و کافران و همه اهل طغیان را نابود کند. اسرائیل با بسیاری از فرشتگان جنگجو به جنگ آنان رفتند و شیاطین سرکش را به هلاکت رساندند و تعدادی نیز به اطراف عالم پراکنده شدند. از پیامبر اسلام روایت شده که فرمودند خداوند جنیان را بر 5 گروه آفرید. گروهی از آنان مانند باد در هوا در حرکتند و گروهی شبیه مارها و گروهی عقربها و گروهی دیگر حشرات زمینی و گروهی دیگر همچون آدمیان هستند. جنیان در سراسر نقاط زمین پراکنده هستند. دارای نیروی خاصی می باشند که مانع از برخورد اشیا با آنان می شود. به صورت خانوادگی زندگی می کنند. جا و مکان خاصی ندارند. مانند انسان ها نر و ماده دارند. جن مانند انسان جفتگیری می کنند. جنها هر جا که انسانی پیدا شود از آنجا دور می شوند. قدرت دیدشان از ماده عبور می کند. می توانند اعماق زمین یا پشت کوه ها را مشاهده کنند. جن موجودی دروغگوست، به خصوص اگر توسط انسان ها احضار و تسخیر شده باشند. جن می تواند انسان را ببیند ولی انسان ها نمی توانند آنها را ببینند مگر تعداد معدودی. حیوانات جنیان را می بینند ولی برایشان به دلیل نداشتن قوه شعور امری عادی است. جن دارای قوه ایجاد وهم در انسان است و می تواند خود را در ذهن انسان ها به شکل ها و اندازه های مختلفی ظاهر نماید. جن ها می توانند خود را به شکل حیواناتی در بیاورند. قدرت تلقین به آدمی را دارند و همین وسوسه های شیطانی از نوع تلقین است. اعمال زشت و پلید انسانها موجب نزدیک شدن جن و همین عمل باعث آزار رساندن جنیان به انسانها می شود. جن به دلیل نداشتن عنصر خاک می تواند طیال عرض نماید ولی سرعت سیر جنیان کمتر از سرعت روح آدمیان است. جنها مانند آتش سرخ رنگ هستند و در این رنگ شدت و ضعف دارند، یعنی سرخ تیره، سرخ روشن و غیره. نوعی دیگر از جنیان خاکستری رنگ هستند و طبیعت خشن دارند و نوعی دیگر سفید رنگ و بسیار زیبا و مانند انسان سفید پوست و چشمانشان مانند انسان افقی قرار دارد. همه جنیان مو دارند ولی شاخ و دم ندارند. صدا دارند و بیشتر از حواس 5گانه آدمیان دارند و برخلاف آدمیان دستگاه گوارش ندارند، زیرا فاقد عنصر خاک می باشند و از هوا استفاده می کنند. آب جزو غذای آنها نمی باشد ولی از بوی غذای آدمیان تغذیه می کنند. شخصی نقل می کرد برای سیاحت به یکی از مناطق سرسبز شمال رفته بود که شبانگاه با پختن غذا سنگهایی به سویشان پرتاب می شد و دانست که از جانب جنیان و به خاطر بوی غذا بوده. به همین خاطر ظرفی غذا به سمتی که احساس می کرد از آن طرف سنگها پرتاب شده برده و در لابلای درختان نهاده و پس از بازگشت دیگر سنگی به طرف آنان پرتاب نشد.